چقدر قیافم زشت شد. سلام، خوش اومدید به یه قسمت دیگه از آموزش های بیت باکس کانال گوشت کو. اول از همین که عیدتون مبارک باشه. این ویدیو اولین ویدیوی سال 1401 هستش و اینکه تبریک بهتون میگم. امیدوارم که سال خوبی داشته باشید. و حالا اومدم پیشتون با یه آموزش جدید. قراره این جلسه بهتون صدای سایرن رو یاد بدم. همین صدایی که اول ویدیو دیدید. یه صدای خیلی محبوب و پرکار بود توی بیت باکس که بهترین بیت باکسرهای دنیا ازش خیلی استفاده میکنن و خیلی صدای باحالیه. و اینکه توی این ویدیو قرار حالا جدا از این صدا یه سری در واقع آموزش‌های دیگه هم بهتون بدم که از طریق این صدا میتونید به یه صداهای دیگه هم برسید و خیلی قرار نکات خیلی مهمی در مورد این صدا بهتون بگم و خیلی جلسه مفیدی قراره باشه. و خب قبل اینکه بریم سراغ آموزش حتما ویدیو لایک کنید، سابسکرایب کنید و از همه مهمتر بچه‌ها خیلی خوشحال میشم که ویدیوهای منو به اشتراک بذارید برای کسایی که دوست دارن که بیت باکس رو یاد بگیرن. هم یه لطف بزرگی به من میشه، هم یه لطف بزرگی به اونها میشه و این وسط خیلی افراد زیادی شما خوشحال کردید و خب این بهترین ایدی برای منم میشه. و خب دیگه پرحرفی نکنیم و بریم سراغ اصل مطلب و بریم و بیایم. گوشت کو. اول از همه باید با خود صدا آشنا بشیم که بدونیم این صدای سایرن چی هستش و بعد اینکه یه اطلاعات کلی پیدا کردیم قرار بریم سراغ آموزشش. صدای سایرن بچه‌ها صدایی هستش که به صورت آوتوارد میشه زدتش، ولی یه نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که به صورت اینوارد هم میشه زد. یعنی که مثلا شما میتونید این صدا رو هم به داخل بزنید، یعنی هوا رو به داخل میکشید صدا شکل بگیره، هم وقتی که هوا رو به بیرون میدید میتونید این صدا رو در واقع بزنیدش. و خب اینکه حالا چجوری میتونید اینواردش رو بزنید من قراره توی نکات پایانی بهتون یاد بدم. الان قراره به صورت آوتواردش رو بهتون یاد بدم، یعنی اصل ماجرا. و خب اگه بخوام یه مثالی بزنم که این دوتا براتون واضح بشه، ببینیم به صورت آوتواردش به این شکله و به صورت اینواردش رو میشه به این شکل زد. و همونطور که میدید به صورت اینواردش مثل یه گیتار الکتریکی مریض بود که خراب بودش، ولی در کل پیشنهاد میکنم که آوتواردش رو یاد بگیرید، بعدها به صورت حرفه‌ای خواستید کار کنید میتونید اینواردش هم تمرین کنید و قوی بشید که خودم هم به تمرین نیاز دارم. و اینم بهتون بگم که صدای سایرن از این به بعد قراره من با حرف اس بزرگ تو داخل ریتم‌سازی بیت باکس نمایشش بدم و اگه دیدیدش بدونید که صدای سایرنه. آموزشی که براش آماده کردم تشکیل شده از 2 مرحله که خیلی آسونه، حتی امروز میتونید بهش برسید. جزو اون صدایی هستش که یه دفعه در میاد اگه درست انجامش بدید. و خب بریم سراغ آموزشا. توی مرحله اول ما باید با یه سری اصطلاحات آشنا بشیم، یه سری وکال هایی که یه انسان میتونه از خودش ایجاد بکنه. ببینید من انسان، من نوعی میتوانم به صورت معمولی صحبت کنم، درسته؟ به این صحبت معمولی که میکنم هوا به صورت عادی خارج میشه از دهانم بهش میگن نورمال وایس و هر کسی هم نورمال وایس خودشو داره. یکی مثلا نورمال وایسش یه ذره مثلا صداش زیرتر از منه یا مثلا میتونه بمتر باشه. نه بهتون میگم زیرتر توی موسیقی یعنی که صداش مثلا میره رو به فرکانس های بالاتر و نازکتر و مثلا مثل صدای زنا، یا مثلا اگه بمتر باشه میره مثلا میره سمت صدای مردا و صدای کت و کلفتری میگیره. اینو گفتم بدونید. و خب نورمال وایس بین یه چیمه اینه، مثلا صدای زیرو بم میمونه، یه چیز عادی که راحت هر کسی حرف میزنه اون نورمال وایسشو داره. و خب چیزی که اینجا هست اینه که ما برای اینکه بتونیم صدای سایرن رو بزنیم باید از فالست وایس استفاده کنیم. فالست وایس چیه؟ فالست وایس صدایی هستش که میره به سمت چیز زیرتر، یعنی میره به سمت صداهای نازکتر. برای رسیدن به صدای فالست وایس کاری که لازم انجام بدیم اینه که بیایم نورمال وایس خودمون که هستش داریم صحبت میکنیم الان، خب هوای بیشتری رو همراهش بکنیم. این منجر به این میشه که اون هوایی که بخواد از ما حنجرمون عبور بکنه اگه بیشتر بشه یه فاصله بیشتری بین در واقع تارهای صوتیمون ایجاد بکنه و این در آخر باعث میشه که صدای ما زیرتر بشه و نازکتر بشه. و خب تمرینش هم خیلی راحته. شما بیاین چیکار کنین؟ یه ذره نورمال وایس حرف بزنید و خیلی آروم آروم هوا بهش اضافه بکنید و سعی کنید بیشتر هوا خارج بکنید و اون وکال نورمال وایستون آروم آروم با عبور هوای بیشتر تبدیل به فالست وایس میشه. هی سلام،
سلام. میبینید من خیلی صدامو نازک کردم و خب شاید یه ذره خنده‌دار به نظر بیاد، ولی لازمه که انجامش بدید. و خب شاید براتون یه ذره اولش سخت باشه، یه سریتون شاید نتونید خیلی خوب فالست وایستون رو انجام بدید. هیچ اشکالی نداره، یه ذره تمرین بکنید تا بهش عادت بکنید. و خب کسایی که خجالت هم میکشید مثل خودم، میتونید برید یه جای خلوت تمرینش بکنید. میبینید من خیلی پررو شدم، اومدم جلو دوربین براتون دارم این کارو انجام میدم و خیلی برام راحت شده. و یه چیزی هم در آخر بهتون بگم که کمک میکنه که شما بهتر درک بکنین فالست وایستون رو، اونه که بچه‌ها سعی بکنید که مثلا بیاین با هامینگ انجامش بدید. هامینگ چی بود؟ می اومدید مثلا یه حرفی رو با دهن بسته انجام میدادید که هوا بینیتون خارج میشد. درسته؟ سلام. این مثلا نورمال وایس من بود که تبدیل به هامینگ شده بود. حالا بیاین فالست وایستون رو هامینگ کنید. نگاه کنید. وقتی که این کار رو انجام میدید، صدا رو توی سرتون احساس میکنید. این نورمال وایس که میزنید با هامینگ، صدا قشنگ اینجاست، انگار پشت گردنتون یا مثلا توی گلوتون احساسش میکنید. ولی وقتی که میبریدش توی فالست وایس، این صدا میره توی سرتون، قشنگ اسم میکنید سرتون داره میتره، که به خاطر همینه که یه اسم دیگه داره که بهش میگن هد وایس، به خاطر اینکه توی سرتون احساسش میکنید. که انجامش بدید حتما. و خب حالا که درک کردیم فالست وایس چیه، نورمال وایس چیه، آماده این هستیم که بریم سراغ مرحله دوم که فالست وایسمون یا همون هد وایسمون رو تبدیلش بکنیم به صدای سایرن. مرحله دوم خیلی مرحله ساده‌ایه. کاری که شما لازم انجام بدید اینه که صرفا باید فالست وایستون رو حفظ بکنید و بزنیدش و یه استایل خاصی رو تو دهنتون ایجاد بکنید تا اینکه فالست وایستون بشکنه، یعنی یه شکست صدایی توی دهنتون ایجاد بشه و این فالستتون تبدیل به صدای سایرن بشه. میبینید من الان مثلا اومدم فالست وایسمو هی شکوندم با اون تکنیکی الان میخوام بهتون توضیح بدم. اولین قدمی که باید انجام بدید برای این کار اینه که بچه‌ها شما بیاین لب‌هاتون رو قنچه کنید و بدید رو به جلو. نگاه کن اینطوری، انگار میخواین یکی رو بوس کنید، ولی خب یکم زشت میشه اینجوری بخواید بوس کنید، ولی خب مهم نیست. ببینید این کارو بکنید. لب‌هاتون رو وقتی که میدید جلو، خب یه فاصله پیدا میکنه. خب لب‌هاتون دندون‌هاتون اینجا، شما بیاین بعد اینکه لب‌هاتون رو دادید جلو، بیاین از دندون‌های بالاتون، یعنی دوتا دندون خرگوشی که اینجا دارید، نه اینها رو وقتی که لب‌هاتون رو دادید جلو، بیاین وصلش بکنید به این ناحیه. نگاه کنید. دقیقاً میشه پشت لب پایینتون که به این صورت میشه. نگاه، من لبام میدم جلو، دندونامو میارم میذارم رو اون ناحیه. میبینید دندون بالامو میارم آروم میذارم رو اون ناحیه، به طوری که نه خیلی محکم باشه که هوا اگه خواست از اون ناحیه خارج بشه نتونه، نه اینکه خیلی شل باشه که هوا خیلی راحت ازش خارج بشه. پس چی شد؟ میایم لبهامون رو میدیم جلو، دندونمون رو میذاریم تو اون ناحیه. و خب حالا کاری که باید انجام بدیم اینه که شما بیاین فالست وایستون رو دارید وقتی که میزنید ببریدش تو این استایلی که الان بهتون توضیح دادم که این اتفاق میفته. میبینید به محضی که من میام دندونمو وصل میکنم به اون ناحیه پایین در واقع لبم، به محض وصل شدن اون فالست وایسی که میخواد از اون ناحیه خارج بشه میشکنه و اینجا یه لرزشی ایجاد میشه، یه حالت قلقلکواری اینجا ایجاد میشه که این نشون میده که دقیقاً اون صدای فالستتون شکسته و تبدیل به صدای سایرن شده. و خب اگه تونستید الان انجامش بدید که بهتون تبریک میگم، زیاد سخت نیست، فقط با یه ذره تست کردن میتونید بهش برسید و یه دفعه اتفاق میفته و کلی ذوق میکنید. خب یه چیز جالب بگم در مورد مرحله دوم. ببینید من مرحله دوم اومدم استایلش رو بهتون یاد دادم دیگه، ولی خب یه چیزی که من خودم توی بیت باکس رو دیدم اینه که این سایرن رو به استایل های مختلفی میشه زدش. مثلا من الان بهتون گفتم بیاین دندون بالاتون رو بذارید پشت لب پایینتون دیگه. یا حالت دیگه است، مثلا میتونید دندون هاتون رو بذارید روی هم، مثلا فک بالا و فک پایینتون، و لب هاتون همون بدید جلو و این ناحیه برخورد فک بالا و لب در واقع دندون بالا و دندون پایینتون رو بیاین بچسبونید به همون ناحیه پشت لبتون که باز هم صدای سایرن اتفاق میفته. نگاه کنید. می‌بینید پس اینطوری هم میشه حتی زدتش. و یه مدل دیگه هم حتی که من خودم میزنمش اینه که مثلا میام دندون‌های پایینمو میچسبونم به پشت لب بالام که باز صدای سایرن شکل میگیره. نگاه کنید.
و خب همون استایلی که اول بهتون یاد دادم خیلی پر استفاده تره و اکثر بیت باکسرها از همین استایل استفاده میکنن و خودتون سعی کنید که به یه استایل عادت کنید و اونو انقدر تمرین کنید که سویچ کردنش بین مثلا صدای سایرن و صدای دیگه‌تون خیلی راحت باشه. و خب این از صدای سایرن. امیدوارم که آموزشش رو به درستی درک کرده باشید و با تمرین بهش رسیده باشید. اگه نرسید یه ذره تمرین بکنید و مطمئن باشید که میرسید به این صدای اصلا سختی نیستش. و خب حالا زمانش میرسه که بریم سراغ یه سری نکات مهمی که دونستنشون براتون لازمه تا کمک کنه بعداً از این سایرن خیلی خوبتر بتونید استفاده کنید، حتی به صداهای جدیدتری برسید. حالا نمیخوام خیلی توضیح بدم، بریم سراغ نکات. اولین نکته که باید بهش اشاره کنم در مورد پیچ صدای سایرن. پیچ ببینید شما و همونطور که بهتون گفتم میتونید تون صداتون رو تغییر بدید و ببریدش توی حالت سایرن که ما از فالستو شروع کردیم که صدای سایرن رو شکل دادیم. و این هم بهتون بگم شما میتونید از نورمال وایس هم حتی استفاده کنید و ببریدش توی حالت سایرن، با منجر به شکست نورمال وایس هم میشه. نگاه کنید، میبینید یه حالتی پیدا کرد، یه حالت الکتریکی پیدا کرد که نورمال وایس هم شکست. و حتی میتونید از صداهای بمتر هم استفاده بکنید و ببریدش توی حالت سایرن و منجر به شکست صدا بشه که مثلا یه نمونه دیگهش اینه. می‌بینی الان من با حالت سایرن فقط با تغییر در واقع وکالم، حالت صدای خودم تونستم چند تا صدای مختلف بزنم و خب این خیلی باحاله. نکته دوم که باید بهش اشاره کنم در مورد اینه که شما میتونید با استفاده از تکنیک ضربه زدن به گلو صدای سایرن رو بازی بدید و قطع و وصلش کنید، همونطور که اول ویدیو دیدید. و خب یه نقطه خاصی داره که الان بهتون میگم کجاست. ببینید حنجرتون توی گلوتون یه جای نرمیه که اگه دقت کنید مثلا اینجای گلوی منو میبینید یه نقطه سفتی داره. زیر این نقطه سفت، زیر در واقع اینجا دقیقاً فکر کن حنجرتونه. خب شما با یه ضربه های آروم میبینید من میتونم لرزش ایجاد کنم توی حنجرم و خب وقتی که دارید سایرن رو میذارید میتونید از این استفاده بکنید و میتونید همچین تکنیکی رو ازش استفاده بکنید و خیلی میتونه باحال باشه. نکته سوم در مورد آن هامینگ هستش. ببینید بچه‌ها، من همونطور که بهتون گفتم صدای سایرن رو میشه به صورت اینوارد هم زدش و خب این خیلی میتونه پرکاربرد باشه در آینده براتون و سویچ کردن بین اوتوارد و اینواردش خیلی میتونه باحال باشه. و برای این کار شما کاری که باید انجام بدید اینه که ببینید فالست وایسمون وقتی که می‌خواستیم به صورت اوتوارد بزنیم صدامون نازل می‌کردیم، حالت عادی خارج می‌کردیم دیگه. حالا اگه می‌خواید اینواردش رو بزنید شما فقط کافیه بیاین اینوارد فالست وایستون رو بزنید. حتما همتون برعکس صحبت کردن انجام دادید. سلام، حالت چطوره؟ این مثلا همون نورمال وایس منه که به صورت اینوارد دارم انجامش میدم و هوا رو دارم به داخل میکشم، سعی میکنم حرف بزنم. حالا همینو بیان به صورت نازک انجامش بدید. سلام، حالت چطوره؟ یه ذره به صورت اینوارد حرف زدنش سخته، ولی خب وقتی که ببریدش توی حالت سایرن یه ذره راحت‌تر میشه کار. اول حالت سایرن رو بگیرید و سعی کنید هوا رو به داخل بکشید و به صورت اینوارد سایرن بزنید. و اینم بهتون بگم که این مرحله در واقع این نکته سوم یه ذره نیاز به تمرین داره. حتما الان تمرکزتون رو بذارید روی اوتوارد، بعداً روی اینواردش هم کار بکنید که خیلی میتونه کمکتون بکنه که جلوتر باز من یه سری مثال براتون میزنم که با ترکیب اینوارد و اوتوارد ببینید چقدر باحال میشه. نکته چهارم در مورد ترکیب کردن صدای سایرن با صداهای دیگه است. مثلا یه صدایی که میتونه کمکتون بکنه که صدای سایرنتون تبدیل به این بشه. می‌بینید من اومدم الان مثلا صدای سایرن رو زدم، با ترکیب کردن صدای چست بیس با سایرن تونستم همچین صدایی بزنم که شبیه یه شیپوریه یا شبیه فیلیه که حالا میخواد داره سعی میکنه داد بزنه. یه حالتی که شما میای هوا رو میخواین از سینه‌تون خارج کنید و باید یه طوری خارج کنید که این زبون سوم از اون ته گلوتونه کوچوله. با خارج کردن هوا اون باید به لرزش بیفته و لرزش اون با ترکیب کردن فالستو بردنش توی سایرن میتونه این صدا رو تشکیل بده. و خب از این جور دسته ها ترکیب بندی خیلی استفاده میشه. صرفا خواستم آگاهتون کنم. نکته آخر که نکته پنجم ماست در مورد سایرن توی ساختار بیت. اگه جلسه 12 دیده باشید من یه توضیح در مورد ساختار بیت دادم که گفتم یه بیت باکسر چجوری میتونه یه بیتی رو بنوازه و خب تشریح شده و یه سری مراحل که سایرن میتونه توی این مراحل نقش‌های خیلی متفاوت و باحالی داشته باشه. یکی از پرکاربردترین حالتایی که میشه از سایرن استفاده کرد اینه که شما بیاین سعی کنید ملودی بنوازید باش و بعد که ملودی رو زدید مثلا ببرید توی مثلا کروستون یا مثلا توی بیلداپ
کلابتون ازش استفاده بکنید یا حتی توی دراپتون ازش استفاده بکنید. که الان میخوام چند تا مثال براتون از نحوه استفاده کردن سایرن توی ساختار بیت بزنم. مثلا اینجا رو ببینید، من میام توی ملودی ازش استفاده میکنم. ببینید چه جوری میشه. خب این مثالی که زدم خیلی ساده بود. مثلا توی اینتروم استفاده کردم، این ملودیمو زدم و بعد بردمش توی هامینگ فارست وایسمو زدم و خب باهاش ریتم پایه‌مو زدم. خب همونطور که مشاهده کردیم مثلا من الان دوباره تو ملودی ازش استفاده کردم و خب توی کوروس هم یه بخشی ازش استفاده می‌کردم و اینم بهتون میگم بچه‌ها، مثلا یه کاربرد دیگه‌ای هم که براتون داره این که میتونید توی اوج گرفتن بیتتون ازش استفاده کنید. توی بیلابتون مثلا اینطوری می‌بینید با استفاده از ضربه زدن و سایرن، چون فالست وایس هم هست، خیلی کمک میکنه که بهتر اوج بگیرید و حس هیجانی بیشتر بهتون در واقع به شنونده میده. و خب همونطور که مشاهده کردید خیلی میشه به صورت‌های متنوع از صدای سایرن استفاده کرد داخل بیت. و یه پیشنهادی که دارم اینه که حتما برید بیت باکسرهای مختلف رو ببینید که ببینید چه جوری از سایرن استفاده میکنن. خیلی بیت باکسرهای خوبی هستن که این کارو میکنن. مثلا یکی از بهتریناشون شوگو هستش که در واقع با سایرن ملودی خیلی قشنگی میزنه. حتما برید کارد مثلا 2021 شو ببینید. بعد دیگه هیس هست، خیلی بیت باکسر هست، مثلا تام تام هستش، خودش فکر کنم مثلا سایرن رو یه جورایی توی عرصه بیت باکس وارد کرده. و خب این از آموزش این جلسه. امیدوارم که خیلی خوب و مفید بوده باشه براتون. بگم به تک تک حرفام دقت کرده باشید، اینا خیلی با تجربه زیادی به دست اومده. و دوباره بهتون میگم سال نوتون مبارک. حتما ویدیو رو لایک کنید و به اشتراک بذارید و همراه من باشید تا دیدار بعدی. سلام، حالت چطوره؟